سامانه‌های پدافند هوایی در دنیای مدرن امروز نقش مهم در حفاظت از منطقه، موقعیت‌ها، منابع و ثروت‌های سرزمین‌های هر کشور ایفا می‌کند. جمهوری اسلامی ایران و دین نیروی نظامی عمده آن یعنی ارتش و سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در طول دهه‌های گذشته کوشیدند ضمن تمرکز بر برنامه‌های موشکی توسعه چندین سیستم پدافند بومی را نیز در دستور کار قرار دهند. از آنجایی که در روزهای اخیر و در نتیجه افزایش تنش‌ها بین ایران و اسرائیل احتمال بروز جنگ بین دو دشمن قدیمی افزایش یافته است، در این بسته تصویری مهمترین سیستم‌های پدافند ایران که در صورت حمله اسرائیل از آسمان ایران دفاع می‌کنند را برای شما به معرفی گرفته‌ایم. نیروی پدافند هوایی ارتش و پدافند هوایی سپاه دو بخش مهم پدافند کشور ایران هستند که هر دو تحت امر قرارگاه پدافند هوایی خاتم الانبیا فعالیت می‌کنند. این قرارگاه وظیفه ایجاد طرح برنامه‌ریزی، کشف و اجرای عملیات‌های مشترک پدافند در سراسر ایران را بر عهده دارد. سامانه پدافند پاور 373. برنامه ساخت سامانه پاور 373 بعد از لغو تحویل سامانه S-300 روسیه به ایران به طور جدی در اولویت برنامه‌های دفاعی کشور ایران قرار گرفت. هدف اولیه از طراحی پاور 373 ترکیب موشکی صیاد 4 با برد 200 کیلومتر با یک سامانه رادار جدید بود. در همین راستا در نمایشگاه نظامی که در سال 1393 برگزار شد، رادار جستجوگر معراج 4 برای این سامانه معرفی شد که یک رادار از نوع ارائه فازی بود. امروز نسخه نهایی پاور 373 از دو نوع موشک صیاد 4 و صیاد 4B برخوردار است که هر دو از سیستم مانورپذیری پیشرفته برخوردار هستند. کل مجموعه پاور 373 را نیز خودروهای نظامی ظفر و ذوالجناح حمل می کند. این سامانه که الگوی اصلی آن بر اساس S-300 روسی طرح شده است، می تواند اهداف را از فاصله 450 کیلومتر شناسایی و از فاصله 400 کیلومتر رهگیری کند و با استفاده از موشک‌های صیاد 4B در فاصله 300 کیلومتر و تا ارتفاع 32 کیلومتر از سطح زمین مورد اصابت قرار دهد. سامانه پدافند سوم خرداد. سامانه پدافند سوم خرداد سامانه طراحی شده توسط سازمان هوافضایی سپاه است که اولین بار در سال 1393 توسط سپاه پاسداران ایران رونمایی شد. طراحی سامانه سوم خرداد به طور کلی شباهت خاص با سامانه پدافند پوک روسی دارد و این یعنی همه اجزای آن از رادار و موشک گرفته شده تا سامانه کنترل، فرماندهی همگی در یک خودرو جابجا شوند. برخورداری از فناوری ارائه فازی در این مورد از مهمترین سیستم‌های پدافند ایران سبب شده تا سوم خرداد قادر باشد به طور همزمان با 4 هدف درگیر شده و 8 موشک را به سمت آنها هدایت کند. موشک‌های این سامانه نیز از نوع موشک‌های صیاد 2 هستند که قادر هستند اهداف را در فاصله 50 تا 75 کیلومتر و ارتفاع 25 تا 30 کیلومتر مورد هدف قرار دهند. سامانه پدافند 15 خرداد. سامانه پدافند 15 خرداد یکی از بهترین سامانه‌های پدافند ایران محسوب می شود. اولین بار در خرداد 1398 توسط سازمان صنایع فضایی، وزارت دفاع و پشتیبانی نیروهای مسلح ایران رونمایی شد.
این سامانه موشکی نسخه ارتقا یافته سامانه موشک تلاش محسوب می شود و در نتیجه یک سامانه پدافند میان برد است. سامانه 15 خرداد قادر به درگیری با اهداف متعدد از جمله هواپیماها، شناسایی بمب افکنها و جنگنده های تاکتیکی است و می تواند حتی در موارد موشک های کروز را نیز رهگیری و ساقط کند. از مهمترین ویژگی های سامانه 15 خرداد می توان به تحریک پذیری و تاکتیکی بودن آن اشاره کرد، به نحوی که کل مجموعه با استفاده از تنها یک رادار کار می کند و در مجموع یک سامانه های پدافند با کمترین اجزا است. از طرف سامانه 15 خرداد سرعت واکنش بسیار خوب دارد، در حد سامانه های روز دنیا و می تواند در مدت 5 دقیقه کاملا عملیاتی شود. سامانه پدافند تبس. سامانه پدافند تبس به عنوان یکی از مهمترین سیستم های پدافند ایران در واقع نسخه ارزانترین از سوم خرداد محسوب می شود. البته تبس به جای رادار ارائه فازی از رادار رفلکتوری برخوردار است که برد 60 کیلومتری دارد و می تواند با اهداف تا ارتفاع 30 کیلومتر درگیر شود. این سامانه قادر است به یک اهداف درگیر شود و 2 موشک به سمت آن شلیک کند. سامانه تبس از یک رادار مستقل و موشک های آن نیز از 2 نوع صیاد-2 و طائر هستند. این سامانه قادر به درگیری با انواع هواپیماهای تاکتیکی، پهپادها و بالگردها است. سامانه پدافند 9 دی. سامانه 9 دی اولین بار در اردیبهشت سال 1400 رونمایی شد. در واقع ترکیب از موشک با همین نام و خودروی حامل سامانه 3 خرداد است که لانجرهای موشک در سامانه 9 دی 2 لانجر با 4 موشک و یا مجموعاً 8 موشک هستند که از یک رادار هدایت آتش نیز برخوردارند. این سامانه در مجموع یک سامانه تمام متحرک برخوردار از رادار مستقل محسوب می شود که قادر به درگیری با چندین هدف است و می تواند نقش مهم در دفاع از تجهیزات و مکانهای حساس ایفای وظیفه کند. سامانه پدافند رعد. سامانه رعد یکی دیگر از مهمترین سیستم های پدافند ایران محسوب می شود که از موشک طاهر-2 برخوردار است. موشکی که در مجموعه شباهت زیادی به موشک روسی سام 17 دارد و همین مسئله سبب شده که تا برخی مدعی شوند ایران در زمان تحریم ها شمار زیادی از این موشک های روسی را وارد کرده و با تغییر نام کردن آنها را در قالب یک سامانه بومی استفاده کند. البته که با لچه های انتهایی طاهر-2 تفاوت خاص با موشک روسی سام 17 دارد و این بیشتر میتواند حاکی از این باشد که این موشک احتمالاً مهندسی معکوس شده سام 17 با یا بدون کمک و هماهنگی روس ها است. سامانه رعد برد 50 کیلومتر و سقف پرواز 25 کیلومتر دارد و روی یک شاسی چرخدار 6 چرخه سوار شده است که از فضای آن هم شباهت زیاد به شاسی بوک M2 روسی دارد. هر خودروی این سامانه نیز 3 موشک حمل می کند